سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این مدل کلاه رو با هم دیگه ببافیم که معمولا که توی همه فیلم ها بهتون میگم با تغییر ضخامت نخ و قلاب سایز کلاهتون تغییر میکنه. حالا تا اینجا ما کلاهایی که آموزش دادیم همیشه بافتشون از پایین به بالا بود، ولی این کلاه بافتش از بالا به پایین هست. جوریه که ما اول یه دایره به اندازه بالای سر میبافیم و بعد ساده بافی میکنیم تا پایین سر. اونجا توی کلاه‌های قبلی ما اندازه دور سر بافت انجام میدادیم، ثابت میبافتیم تا میومدیم بالا، بعد شروع میکردیم به جمع کردن کلاه. ولی الان توی این بافت ما اندازه گردی سر کلاه رو میبافیم و این دایره بالای سر به وجود میاد، این هلال کلاه، و بعد از این قسمت بعد ساده میبافیم تا پایین که این اندازه این دایره باید اندازه بالای سرتون باشه. اگه کسی که میخواین کلاه براش ببافین کنارتونه که هیچی، روی سرش قرار میدین، هر وقت اندازه دلخواه شد شروع به ساده بافیتون میکنید این قسمت. ولی اگه کنارتون نیست باید اندازه دور سر رو که این قسمت پایین هست رو بگیرن و بهتون بدن و شما طبق اون و با جدول اندازه‌گیری نرمال که بهتون میدم از روی اون میتونید بافت انجام بدید. الان من این کلاه سایز کوچیکی که بافتم اندازه قطر دایره 12 سانته و اینکه اگه شما نمیدونید که قطر دایره‌تون چقدر باید باشه، به نسبت ضخامت نخ و قلابتون اول زنجیره میزنین اندازه دور سرتون، مثل این کلاه‌های قبلی که بافتیم. این قسمت اینجا اندازه دور سر زنجیره میزنین و میبافین تا ببینید که چه تعداد زنجیره با این ضخامت نخ و قلابتون باید داشته باشید تا دور سرتون اندازه کلاهتون در بیاد. همون تعداد زنجیره‌ای که اینجا هست شما باید تعداد پایه های دور تا دور این دایره‌تون باشه تا اندازه این دایره بالای سرتون به دست بیاد. همین دیگه، نکته خاصی نداره. من این کلاه رو با کانوای چلسی بافتم که ضخامتش به این شکله و قلاب شماره 3. این کلاه و مارک کانواش نمیدونم چیه، مخمل توره ولی ضخامتش تقریبا مثل همون کانوای چلسیه و با قلاب شماره 4.5 اینو بافتم. بریم که کلاه ها با هم دیگه ببافیم. برای شروع یه حلقه جادویی میخوایم بزنیم به این صورت که نخ رو به این شکل به صورت ضربه در روی هم قرار میدیم، با این انگشتمون نگهش میداریم، قلاب رو میبریم داخل حلقه، نخ میگیریم و همین نخ رو از توی حلقه میاریم بیرون و یه دونه زنجیر میزنیم. الان ببینید حلقه جادویی ما درست شد. حالا توی رج اول ما میخوایم توی حلقه جادویی 20 تا پای دوبل یا پای بلند داشته باشیم. پس من اینجا 2 تا زنجیره میزنم برای شروع که هم قد پایه هام بشه و به این صورت شروع میکنم به بافت پای دوبل توی حلقه جادویی و پایان رج 1 باید 20 تا پای دوبل یا پایه بلند داشته باشیم. به همین شکل ادامه میدم تا 20 تا پایه بلند توی این حلقه بافته بشه. خب الان من 20 تا پایه بلند یا پایه دوبل توی حلقه جادویی بافتم. بعد این اضافه نخ رو محکم میگیرم میکشم تا کامل این حلقه جمع بشه به این صورت. حالا میایم توی اولین پایه بلندی که بافتیم اول رج،
پایه وصل یا پایه شلار میزنیم. به این صورت که قلاب رو میبریم داخل پایه، از زیر این دوتا حلقه نخ رو میگیریم و از روی این حلقه روی قلاب ردش میکنیم به این شکل. حالا دوباره دوتا زنجیره میزنیم شروع رج و حالا توی رج 2 ما میخوایم همه پایه ها رو افزایش بدیم. یعنی توی هر پایه ما 2 تا پایه بلند میبافیم. الان یکی که اینجا بافتم دوباره توی همون پایه یک پایه بلند میبافم. بعد میرم پایه بعدش 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. به همین ترتیب این باف رو تا پایان رج تکرار میکنیم و پایان رج 2 ما باید 40 تا پایه داشته باشیم. خب من این رج 2 رو تا آخر بافتم و ببینید به این صورت توی همه پایه ها 2 تا پایه بلند بافته شده. برای بافت رج 3 اول که ما میایم توی اولین پایه رج بس میزنیم و رج 2 رو تموم میکنیم و وصل میشیم به رج 3. شروع رج 2 تا زنجیره رو میزنیم. توی رج 3 ما 2 تا پایه رو ثابت میبافیم به این شکل. روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم تا 2 تا پایه. ببینید من 2 تا پایه رو ثابت بافتم. حالا پایه بعدش رو افزایش میدم. 2 تا پایه توی یک پایه میبافم به این صورت و همین بافتو تا پایان رج باید تکرار کنیم به این شکل. 2 تا پایه ثابت بافته میشه، یعنی روی هر پایه یک پایه بلند بافته میشه و پایه سوم افزایش میدیم، یعنی 2 تا پایه بلند توی یک پایه میبافیم به این شکل. همین بافتو تا پایان رج 3 تکرار میکنیم. رج 3 رو تا آخر بافتم. حالا بریم برای بافت رج 4. 2 تا زنجیره شروع رج رو میزنیم. رج 4 ما میخوایم طبق این الگو پیش بریم که 3 تا پایه رو ثابت میبافیم، یعنی روی هر پایه یک پایه بلند میبافیم تا 3 تا پایه به این شکل. بعد پایه بعدش رو افزایش میدیم به این شکل که 2 تا پایه توی یک پایه میبافیم به این صورت. ببینید 3 تا پایه ثابت بافته شده، روی هر پایه یک پایه بافته شده. پایه 4 افزایش پیدا کرده، یعنی 2 تا پایه توی یک پایه بافته شده. همین بافت دیگه تکرار میکنیم تا پایان رج. خب رج 4 رو هم من تا آخر بافتم که ببینید یه همچین دایره رو به من میده. حالا همونجور که بهتون گفتم شما طبق اصول گردبافی میتونید ببافید تا دایره‌تون اندازه بالای سرتون بشه. و یه جدولم بهتون دادم که اندازه‌های نرمال رو بهتون نشون داده که چقدر باید قطر دایره‌تون باشه تا اندازه بالای سرتون باشه. حالا من رج 4 رو بافتم. توی رج 5 من میخوام افزایشم کمتر باشه تا این دایرم خیلی بزرگ نشه. یکم میخوام بزرگتر باشه تا اندازه مثلا دایرم میخوام یکم بزرگتر از این بشه، ولی زیاد نمیخوام از این بزرگتر باشه. پس بافتم رو با پایه کوتاه میزنم تا ببینید الان قطر پایه بلند این قدره، با پایه کوتاه این قد میشه. بنابراین من چون نمیخوام دایرم خیلی بزرگتر از این باشه، یکم میخوام بزرگ بشه، پس هم بافتم رو با پایه کوتاه میبافم، همین که افزایشامو کمتر میکنم تا دایره قطرش کمتر افزایش پیدا کنه. ولی شما شاید طبق اون اندازه‌ای که میخواین کلاهتون رو ببافید باید مثلا 5 و نسبت به ضخامت نخ قلابتون این هم در نظر بگیرید. مثلا الان اینجا قطر دایره من 11 سانته، ولی من میخوام 12 سانت باشه، پس 1 سانت باید اضافه بشه به
قطر دایره من نیم سانت این ور، نیم سانت هم این ور. پس من با پای کوتاه می بافم که نیم سانت بیشتر از هر دو طرف اضافه نشه به قطر دایرم. و همین که افزایش هام رو کمتر میکنیم. اگه افزایش ها بیشتر باشه قطر دایره هم به نسبت بزرگتر میشه. در نتیجه من الان توی رج 5 طبق اصول گردبافی اگه بخوام افزایشم رو بزنم، اینجا من 4 تا پایه رو ثابت میبافم، پایه 5 رو افزایش میدم. ولی چون من میخوام اینجا قطر دایرم زیاد بزرگ نشه، در نتیجه افزایشم رو کمتر میزنم. پس من 8 تا پایه رو ثابت میبافم به این شکل که توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. پایه 9 رو افزایش میدم. 2 تا پایه کوتاه توی یک پایه میبافم به این صورت و همین بافت رو تا پایان رج تکرار میکنم که پایان رج 5 من 12 سانت قطر دایرم میشه که دیگه کافیه و نمیخوام بیشتر از این دایرم که اندازه بالای سرم هست بزرگتر بشه. خب الان ببینید من رج 5 رو تا آخر بافتم. ببینید الان 12 سانت قطر دایره من هست و من اینجا اول رج 10 تا پایه رو ثابت بافتم، یه دونه رو افزایش دادم. از اینجا به بعد به ترتیب 8 تا پایه ثابت افزایش، 8 تا پایه ثابت افزایش تا پایان رج. دقت کنید که تعداد پایه هاتون رو که تقسیم میکنین باید یک افزایش اینجا آخرین پایه‌تون باید افزایش داشته باشیم و جوری تقسیم کنید پایه هاتون رو که بین این افزایش ها پایه هاتون ثابتتون رو جوری تقسیم کنید پایه هاتون که این افزایش هاتون تو طول دایره پخش بشه. الان ببینید من 1 2 3 4 5 6 و 7 تا افزایش رو تو طول دایره بافتم و تقسیم شده دور تا دور دایره. به همین شکل این شکل دایره به هم نریخته. همین دیگه، ما بیشتر از این نمیخوایم قطر دایرمون زیاد بشه و اندازه این بالای سرمون بیشتر از این بشه. و اگه دقت کنید اندازتون میخواین دقیق باشه، باید به نسبت ضخامت نخ و قلابتون این تعداد پایه های دور تا دور دایرتون باید اندازه تعداد زنجیره های دور تا دور سر باشه. یعنی شما دور تا دور سرتون رو که اندازه میگیرین، زنجیره میزنین، همین قدری هست که تعداد پایه های این بالای دایرتون هست. حالا از رج 6 به بعد ما میخوایم این طرحمون رو شروع به بافت کنیم که اینجا این الان رج 6 ما هست. رج 6 رو میخوایم با پایه 3 مرحله‌ای ببافیم. پس من اینجا برای شروع رج 3 تا زنجیره میزنم. این زنجیره ها اصلا حساب نمیشن. خب حالا پایه اول رو رها میکنم، بافت توش انجام نمیدم که این پایه میشه. میرم توی پایه دوم و 3 تا پایه پشت سر هم ثابت با بافت پایه 3 مرحله میبافم. به این صورت که 2 بار نخ رو میندازم گردن قلاب، میرم توی پایه دوم نخ میگیرم. حالا طی 3 مرحله این حلقای روی قلاب رو با همدیگه دو تا یکی میکنم. 1 2 3. پایه بعدی هم به همین شکل حلقای روی قلاب رو طی 3 مرحله دو تا یکی میکنم. این 1 2 و 3. پایه دوم و اینم پایه سوم. سه تا پایه رو ثابت با پایه 3 مرحله‌ای میبافم. بعد
برمیگردم این اولین پایه رو که رها کردم توش بافت انجام میدم، مثل همین 3 تا با پایه 3 مرحله. به این صورت که 2 بار نخ رو میندازم گردن قلاب رو از روی این 3 تا پایه میارم و میبرم داخل این پایه و میبافم. 1 2 3 طی 3 مرحله حلقه‌ای روی قلاب رو میبافم که این پایه ببینید به این شکل به صورت ضربه دری از رو میفته روی این 3 تا پایه‌ای که اینجا بافتیم به این صورت. حالا دوباره باید یک پایه به این شکل بیفته. باید چجوری بافته بشه؟ میایم 3 تا پایه رو رها میکنیم، بافت توش انجام نمیدیم. توی پایه 4 مثل همین یک پایه 3 مرحله‌ای میبافیم به این صورت. حلقه‌ای روی قلاب طی 3 مرحله 2 تا یکی میشه. حالا این 3 تا پایه‌ای که اینجا رها کردیم و روش هر کدوم یک پایه 3 مرحله مثل این 3 تا میبافیم که باید از زیر بافته بشه و این بیفته روی اون 3 تا پایه. به این شکل 2 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب از زیر این پایه میاریم، اولین پایه قلاب رو میبریم داخلش، نخ میگیریم و طی 3 مرحله 1 2 و 3 حلقه‌ای روی قلاب رو میبافیم. دوباره پایه بعدیش ببینید از زیر این پایه قلاب رو میبرم، پایه دوم رو میگیرم و میبافم. این دومی و سومیش به این صورت. حالا همین بافت رو که ما اینجا اول یه پایه رو رها میکنیم، 3 تا پایه با پایه 3 مرحله میبافیم، برمیگردیم از روی این 3 تا پایه یک پایه‌ای که اینجا رها کردیم رو با پایه 3 مرحله میبافیم. بعد این قسمت ما 3 تا پایه رو رها میکنیم، توی پایه 4 یک پایه 3 مرحله‌ای میبافیم. بعد برمیگردیم این 3 تا پایه رو که رها کردیم روی هر کدوم یک پایه 3 مرحله‌ای میبافیم از زیر این پایه. ببینید الان این پایه افتاده روی این 3 تا پایه. همین بافت رو ما تا پایان رج تکرار میکنیم. الان من اینجا اینو که تمام کردم دوباره مثل اینجا باید یک پایه رو رها کنم. ببینید این پایه بافت توش انجام شده. الان این پایه بعدش رو رها میکنم و از این قسمت 3 تا پایه ثابت با پایه 3 مرحله‌ای میبافم. 1 2 و 3. 3 تا رو که بافتم برمیگردم این پایه رو که رها کرده بودم میبافم با پایه 3 مرحله. از روی این 3 تا میام این پایه رو میگیرم و میبافم. 1 2 3. دقت کنید دیگه اینجا هر وقت میگم پایه منظورم همون پایه 3 مرحله ای است، نه پایه دوبل. حالا اینجا بعد از این 3 تا مثل اینجا ما میایم 3 تا پایه رو رها میکنیم، توی پایه 4 یک پایه میبافیم به این صورت. حالا از زیر این پایه این قسمت این 3 تا پایه رو که رها کردیم رو میبافیم. با پایه 3 مرحله‌ای. دقت کنید توی این رج همه پایه ها باید با پایه 3 مرحله‌ای بافته باشه یا پایه سوبل بهش میگن به این صورت. ببینید من الان 2 بار این بافت رو بافتم که اینجا بهتون توضیح دادم به چه شکله. اینجا دوباره همین نوع از اینجا تا اینجا تکرارش کردم. به همین صورت این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم.
خب من این رج 6 رو تا آخر بافتم. ببینید به این صورت در میاد که این قسمت آخرش رو گذاشتم که با هم ببافیم نشونتون بدم. اینجا الان من اینو که بافتم باید توی پایه 4 بافت انجام بدم. 3 تا پایه رو رها کنم، توی پایه 4 بافت انجام میدم به این صورت. بعد 3 تا پایه‌ای که رها کردم از زیر این پایه شروع کنم به بافتن. 1 2 و 3. حواستون که باشه بافت پایه 3 مرحله. خب اینه که بافتی میایم توی اولین پایه رج بس میزنیم و بس میشیم به رج بعدی به این صورت. حالا توی رج 7 ما میخوایم این قسمت ها رو که به این شکل دایره‌ای یا توپی هست رو ببافیم. ببینید الان اینجا رج 6 بود که ما اینا رو بافتیم. حالا رج 7 میخوایم اینا رو ببافیم. اینجا من میخوام 6 تا پایه رو با پایه کوتاه ببافم. پس اول رج یک زنجیره میزنیم شروع رج و از اولین پایه از همون جایی که بست زدیم شروع میکنیم به بافتن و روی 6 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه ثابت میبافیم. 3 4 5 و 6. دقت کنید اینجا 6 تا پایه را که بافتین، ببخشید اول رج یک پایه رو رها میکنیم و از اونجایی که باید بافت رو از پایه دوم شروع کنیم، این پایه اول رو رها کنیم، پس ما یه بسته دیگه میزنیم تا بریم روی پایه دوم. اینجا یه دونه زنجیره میزنیم چون بافت با پایه کوتاه هست و شروع میکنیم به پایه زدن. توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم و 6 تا پایه کوتاه ثابت میبافیم به این شکل. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پایه کوتاه که ثابت بافتیم. حالا این 2 تا پایه رو ما باید جوری ببافیم که این توپ ما به وجود بیاد. با پایه 3 مرحله‌ای میخوایم ببافیم. پس 2 بار نخ رو میندازم گردن قلاب رو میبرم داخل پایه، نخ میگیرم و این پایه 3 مرحله‌ای رو به صورت نیمه میبافم. یعنی 2 مرحله اولش رو میبافم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میدارم. همین کار رو یه بار دیگه اینجا انجام میدم. توی همین پایه یک پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه میبافم. 2 تا مرحله اولش رو میبافم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میدارم و بعد 2 تا رو با هم میگیرم به این صورت. حالا همین کار رو که اینجا انجام دادیم و توی این پایه هم انجام میدیم. یعنی 2 تا پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه میبافیم به این صورت. 2 تا مرحله اولش رو میبافیم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میداریم. بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم به این صورت. حالا دوباره مثل اینجا 6 تا پایه کوتاه ثابت میبافیم بدون هیچ زنجیره‌ای. از پایه بعد شروع میکنم به بافت پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. ببینید این رفته به طرف پشت، میدیمش به طرف جلو و به این صورت یه برآمدگی اینجا به ما میده. خب من 6 تا پایه کوتاه که زدم، دقت کنید دوباره رسیدم به اینجا، آخرین پایه از این 3 تا پایه‌ای که رج قبلی میبافتیم. ما توی این 2 تا میخوایم این بافت رو انجام بدیم. یه بار دیگه میبافم اینجا تا قشنگ متوجه بشیم. یک پایه 3 مرحله به صورت نیمه توی این پایه اینجا میبافم
مرحله آخرش رو روی قلاب نگه می‌دارم. دوباره یکی دیگه همینجا میبافم. 2 تا مرحله اولش رو میبافم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه می‌دارم و بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنم. میرم توی پایه بعدش همین کار رو انجام میدم. 2 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه که 2 مرحله اولش رو میبافیم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میداریم و الان 3 تا حلقه روی قلاب داریم که 3 تا رو با هم میگیریم به این صورت. و بعد دوباره این قسمت 6 تا پای کوتاه ثابت بافته میشه. 1 2 3 4 5 و 6. دیگه همین کار رو تا پایان رج تکرار میکنیم، یعنی 6 تا پای کوتاه ثابت میبافیم، 2 تا پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه توی این پایه میبافیم، با هم یکی میکنیم مرحله آخرش رو. توی پایه بعدش هم دوباره 2 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه میبافیم و 2 تا رو با هم یکی میکنیم. دوباره 6 تا پایه کوتاه ثابت بافته میشه و همین کار رو اینجا دوباره تکرار میکنیم. به همین ترتیب این بافت رو تا پایان رج میبافیم و انجام میدیم. خب من این بافت رو تا آخر تکرار کردم. حالا این قسمتش اینجا ببینید ما بین هر تا از این 3 تا پایه های رج قبل که بافته بودیم یه دونه از این بافت ها زدیم، پس اینجا هم باید یه دونه از این بافت ها بخوره. برای همین گفتم یک پایه اول رو رها میکنیم. پس من اینجا الان بعد از این بافتی که اینجا زدم 6 تا پایه کوتاه ثابت میبافم. بعد اینجا توی این پایه 2 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه میبافم، 2 تا رو با هم یکی میکنم و بعد میرم توی پایه بعدش که میشه اولین پایه رج قبلی، خب که توش بست زدیم. میریم توی این پایه و 2 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه هم اینجا میبافیم و بعد 2 تا رو با هم یکی میکنیم و از اینجا میبینید که اینجا ما 6 تا پایه ثابت داریم. پس میریم توی اولین پایه بست میزنیم و وصل میشیم به رج بعدی به این شکل. حالا اینجا ما توی رج 8 همین کاری که اینجا توی رج 6 انجام دادیم میخوایم انجام بدیم که به این شکل این بافت ما بیفته وسط این لوزی. اینجا الان رج 8 منه. خب رج 8 هم کاری که توی رج 6 انجام دادیم توی رج 8 انجام میدیم ولی برعکسش. یعنی ما توی رج 6 اول یک پایه رو رها کردیم، 3 تا پایه 3 مرحله بافتیم، برگشتیم این پایه رها شده رو بافتیم. بعدش 3 تا پایه رها کردیم، یک پایه 3 مرحله توی پایه 4 بافتیم، برگشتیم این 3 تا پایه‌ای که رها کردیم از زیر این پایه بافتیم. ولی الان اینجا ما اول این قسمت رو میبافیم به این شکل. اول 3 تا زنجیر شروع رج رو میزنم، اول این قسمت رو میبافیم، بعد این قسمت رو. به چه شکل؟ به این صورت که 1 2 3 تا پایه رو اول رها میکنم، توی پایه 4 یک پایه 3 مرحله‌ای میبافم. بعد این 3 تا پایه رها شده رو از زیر این پایه میبافم. 1 2 3 با بافت پایه 3 مرحله‌ای. به این صورت. بعد حالا اینجا یک پایه رو رها میکنم، از پایه دوم شروع به بافت پایه 3 مرحله میکنم و 3 تا پایه رو ثابت میبافم. بعد از روی این 3 تا پایه میام و این پایه رها شده رو میبافم به این شکل. الان ببینید توی رج 6 این پایه از این سمت اومده به این سمت، ولی توی رج 8 این پایه از این سمت میره به این سمت که این به این شکل میشه.
همین بافتی که الان من اینجا انجام دادیم و دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. یه بار دیگه میبافمش و بعدش دیگه تکراره. اینجا 3 تا پایه رها میشه، پایه 4م بافته میشه با بافت پایه 3 مرحله‌ای. بعد از زیر این پایه 3 تا پایه رها شده رو میبافیم. دقت کنید، تکرار میکنم، حواستون باشه با بافت پایه 3 مرحله، یعنی 2 بار نخ رو میندازیم گردن قلاب اول، بعد قلاب رو میبریم داخل پایه، نخ میگیریم، حالا حلقای روی قلاب رو طی 3 مرحله 2 تا یکی میکنیم به این صورت. خب الان 3 تا پایه رو بافتم. حالا اینجا یک پایه رو رها میکنم، از پایه بعد شروع به بافت پایه 3 مرحله میکنم. 3 تا پایه پشت سر هم به این صورت. بعد از روی این 3 تا پایه میام، این پایه رها شده رو میبافم با بافت پایه 3 مرحله به این صورت. ببینید الان قشنگ این بافت برجسته ما میفته وسط یک لوزی. همین بافت دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو هم تا آخر بافتم. ببینید اینجا این 2 تا پایه باید به هم وصل باشه دیگه. پس اینجا آخرین پایه‌ای که میبافین اگه درست بافته باشین باید این پایه باشه، این پایه برجسته باشه که بس میزنیم روی این پایه برجسته اول رج و 2 تاشون به هم وصل میشه به این صورت. حالا از اینجا به بعدش دیگه تکراره. ما همین بافتو که این طرح رو توش انداختیم تکرار میکنیم تا زمانی که قد کلاهمون به وجود بیاد. یعنی الان ببینید من این نخم درشت بوده، سری بالا اومده، پس 3 تا ردیف از این طرح‌ها انداختم اینجا. یعنی تکرار رج‌های 6 7 8 6 7 8. و یه نکته ریزی داره اینجا که باید توجه کنید. به همین صورت که اینجا رج 6 ما بافتیم، این قسمت رج 8 تکرار رج 6 بود، ولی برعکسش اینجا ما رج 7 رو که بافتیم باید دقت کنید که این بافت برجسته میفته ما بین این 3 تا پایه 3 مرحله‌ای که وسط این 2 تا پایه برجسته هست. پس دقت کنید الان من اینجا طبق روال بافت رج 7 باید پایه کوتاه ما بین این برجسته ها 6 تا پایه کوتاه بود. خب الان من باید این روی این 2 تا پایه 3 مرحله با هم ببافم که این بافت برجسته من به وجود بیاد. قبلش پس پایه کوتاه میخوره. اینجا اولین پایه من پس پایه کوتاه میشه به این صورت که ببینید یه دونه زنجیره میزنم، بعد میرم داخل پایه کوتاه میبافم و به هم شکل پایه کوتاه میبافم تا برسم به این پایه که میخوام روش پایه 3 مرحله ببافم و این بافت رو به من بده به این شکل. 2 تا نخ رو میندازم گردن قلاب، میبرم داخل پایه، نخ میگیرم و طی 2 مرحله میبافم، مرحله آخرش رو نگه میدارم و بعدش هم به همین صورت توی همون پایه به این شکل 2 تا رو با هم یکی میکنم. بعد پایه بعدش رو هم همین کار رو تکرار میکنم به این صورت و دوباره این قسمت 6 تا پایه کوتاه میبافم. پس دقت کنین اول رج به این صورته که اینجا ما 3 تا پایه کوتاه ثابت میبافیم و این طرح برجستمون رو میندازیم تا میبافیم تا این آخر هم ما باید 3 تا پایه کوتاه داشته باشیم که با هم این قسمت ما بین این پایه های برجسته 6 تا پایه کوتاه باشه و دیگه همین کار رو تکرار میکنیم به این شکل. این قسمت من 6 تا پایه کوتاه ثابت میبافم تا میرسم به این
به این آخرین پایه که از این 3 تا پایه رج قبل بافتم. اینجا این دوتا دقت کنید، روی این دوتا پایه این بافت برجستمون رو میبافیم. به همین صورت این بافت رو تا پایان رج تکرار میکنیم. ببینید این بافت های برجسته به این صورته. خب پس الان شما باید دقت کنید که رج بعد اینجا، یعنی بعد از این بافت که این طرح رو که دوباره تکرار میکنیم، این بافت برجسته میفته از اول بافت شما. دقت کنید که کجا باید بافت پای کوتاه بخوره، کجا باید این بافت برجسته بخوره، که بهتون گفتم روی این 2 تا پایه که وسط این 3 تا پایه هست ما باید یه بافت برجسته بزنیم و قبل از اینا همش پای کوتاه میخوره و دقت کنید که ما بین این 2 تا پایه برجسته باید 6 تا پای کوتاه رو داشته باشیم. به همین ترتیب دیگه به همین روال رج 6 7 8 تکرار میشه تا زمانی که اینجا شما قد کلاهتون به دست میاد که توی جدول اندازه‌گیری هم اندازه‌های نرمال رو بهتون داده بودم. یعنی از پایین سر تا بالای سر میشه قد کلاه شما، ارتفاع کلاه شما. خب این بافت رو ببینید من الان تکرار کردم تا زمانی که قد کلاه من به دست اومد و یکم پایینش رو پای کوتاه زدم که هم یکم کلاه هم جمع‌تر بشه با بافت پای کوتاه، همین که این بافت منسجمی داشته باشه و سفت‌تر باشه، مثل اینا سوراخ نداشته باشه که اینجا دور سر و روی گوش ها هست، گرمتر باشه کلاهتون. به هم شکل میتونید این کلاه رو استفاده کنید، همین که میتونید داخل کلاه رو آستر بگیرین که این سوراخ هایی که هست رو بگیره، هم زیباتر بشه و همین که گرمتر بشه. اگه جایی که هستین کلاهی که میخواین استفاده کنیم میخوایم خیلی گرم باشه، نمیتونین از این طرح استفاده کنیم چون که طرحیه که سوراخ داره. به این صورت جاهایی که خیلی سرد هوا باید اینو آستر بگیریم. همین دیگه این کلاه هم تموم شد. امیدوارم که طرحشو دوست داشته باشید، ببافید و لذت ببرید.